سلام، امروز اومدیم با درفت شانسی با رقابت من و داداشم. خب واسه قانون توضیح بدم. من و داداشم الان درفت میزنیم نوبتی. اولین درفت رو من میزنم، دومی داداشم میزنه. بعد شما توی کامنت ها بگید درفت من بهتر بود یا داداشم. اوکی. خب ترکیب رو ببینید چی داره. من 4-3-3 رو برمیدارم. خب رودیگر 98، مسی 94، بارکلای 94. حالا هیچ کدومشون به درد نمیخورن. حالا من همینطوری اینو برمیدارم چون 88. خب اینجا کاماوینگا رو من برمیدارم چون 96. اینجا مودریچو برمیدارم. اینجا همشون چرت و پرتن. مکالیستر خوبه، واسه مکالیستر رو برمیدارم. خب اینجا من میلر رو برمیدارم. اینجا فریمپونگ خوبه 97. فریمپونگ 97. خب اینجا یارو 98 رو برمیداریم. از همشون بیشتر درد میخوره. خب اینجا شزنی 91 هم شزنی بود؟ نه حواسم نبود. حساب 1 چرت و پرت. اینجا آکانجی آراخو چرت و پرت. مندی مارتینز یه چرت و پرت. مندی رو من برمیدارم. مندی رو بیارم تو. مندی رو بیارم تو بهتره. اوکی اینجا همشون چرت و پرتن. من از همه این چرت و پرتا اینو برمیدارم. اوه کورس 97. وای دیبروینه 98 بود. اشتباه کردم. حالا کورس ما میاریم اینجا. خب آلیسون بکره 90 رو برمیدارم. اینجا کاکو رو خاکیپور رو برمیدارم. سانه رو برمیدارم. اینجا دیگه جود بیلینگام 87 از همشون بهتر. بیاریم توی مکالیستر. خب اینجا ناچو. اینجا بارلا رو برمیدارم. بوماتی رو برمیدارم. از همشون بیشتر بوماتی رو اینجا مودریچ هم اینجا جود بیلینگام. اینجا دیبروینه 96 رو برمیدارم. نه اینجا که به درد نمیخوره. اینجا هم که به درد نمیخوره. فعلا اینجا باشه. خب اینجا رافائلیو رو من دارم. رافائلیو رو برمیدارم. خب این ترکیب من بود. الان میریم ترکیب داداشم. داداش بیا. خب این ترکیب این الان درفت من بود. خب حالا من این داداش بیا. خب ببینیم واسه داداشم چی میفته. خب ترکیب 3-4-3 رو برمیداره. خب هر کدوم دوست داشتی برداشت. کوروس 97 رو برداشت. خب بعد خب لواندوفسکی 97 خیلی خوبه. خب حالا وینگر چپ چی برمیداره؟ ببینیم چی داره. هر کدوم دوست داره چی برمیداره. جک گریلیش 93. حالا ببینیم وینگر راست چی میفته براش. دمبله 96 خوبه. ساکان خوبه.
دیمبله 96 برداشت. خب ببینیم ژو فیلیکس و کوارتسخلیا بهتره، ولی کوارتسخلیا. خب بعدی بردار. اینجا ما بارلای 94 رو داریم که خیلی خوبه، همونم برداشت. خب بعدی ایتو خوبه، ایتو خوبه 78. خب حالا مارکینیوش 90، چیز رودیگر 98، آراخو 93. خب رودیگر 98 خوبه، هر کدوم دوست داشتی بردار. حالا دفعه وسط سرخیو راموس، همش شدششون. خب اینجا ونلاک خوبه، ونلاک خوبه، بقیهشون ملک نیست. خب اینجا سومر خوبه، شزنه خوبه. خب همشون خوبه تقریبا. حالا میره سابه، اینو باید میدارم. حالا ساب 1 ادرسون، دوناروما، اونای سیمون، هرکن دوست داشتی بردار، فرق نمیکنه. کسی نداره؟ سومر بهتره 95. نه خب دیمبله. حالا ونلون خوبه، هرناندز هم خوبه. دیمبله هم خوبه. دمبله نه مندیه من تو. خب هرناندز خوبه. خب ببینیم ونلون خوبه، سالیبا هم خوبه. حالا سال بعدی ریاض محرز خوبه، گورتسکا هم خوبه. خب بعدی خب از بین اینا همشون چرتن. حالا یه ذره از همشون بهتر. خب سال بعد نیمار، امباپه، نیمار 96، امباپه 97، نیمار بهتر. ولی از نظر من نیمار رو بیارم داداشم نیمار. خب نیمارش هم آورد تو. حالا اینجا رز 1 رافینیای 95 خوبه، والورده 96 بهتره، ولی والورده 96 رو میاره تو. آره حالا هر کدوم دوست داشتی بردار، همشون چرتن. حالا رز بعدی دیویس خوبه، دیویس. خب هر کدوم دوست داشتی بردار. خب اینم از درفت داداشم. خب توی کامنت نظر بدید درفت اولی که مال من بود بهتر بود یا درفت دومی که مال داداشم بود. قاطعا نه. فعلا خداحافظ. قاطعا نه.